من در آینه رخ خود دیدم و به تو حق دادم. آه میبینم تو به اندازه تنهایی من خوشبختی، من به اندازه زیبایی تو غمگینم. چه امید عبثی، من چه دارم که تو را در خود؟ هیچ. من چه دارم که سزاوار تو؟ هیچ. تو همه هستی من، تو همه زندگی من هستی. تو چه داری؟ همه چیز. تو چه کم داری؟ هیچ. گاه می اندیشم خبر مرگ مرا با تو چه کس میگوید؟ آن زمان که خبر مرگ مرا از کسی میشنوی، روی تو را کاشکی میدیدم، شانه بالا زدنت را بی قید و تکان دادن دستت که مهم نیست زیاد و تکان دادن سر را که عجیب، عاقبت ما افسوس.